سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. میخواستم همین ابتدای کار ازتون تشکر کنم بابت تماشای ویدیوهای قبلی ما و اینکه ازتون میخوام همین ابتدای کار کانال ما رو سابسکرایب کنید و مهمتر از اون زنگوله رو بزنید که هر وقت براتون ویدیو آپلود کردیم نوتیفیکیشنش براتون بیاد. و اینکه من آیدی اینستاگرام این بالا میذارم، دوست داشتید فالو کنید، خوشحال میشم. موضوع امروزی که براتون در نظر گرفتم در مورد رابطه هست، ولی به قبل از شروع یک رابطه مربوط میشه. به این که ما از یک فردی خوشمون میاد ولی نمیدونیم که هنوز همون حس اون شخص به ما داره یا نه، و بعضی اوقات اصلا الکی به ما میگه که از ما خوشش نمیاد. من امروز 7 نشونه رو میخوام به شما بگم که اگر فردی هست که هنوز وارد رابطه باهاش نشد، دقت کنید، هنوز وارد رابطه نشد، نیاید این نشونه ها رو برای مثلا زمانی که متأهل هستین در نظر بگیرید. نه، این 7 نشونه فقط برای زمانی هست که شما هنوز با شخصی وارد رابطه نشدی و اون شخص الکی میگه که شما رو نمیخواد، در صورتی که ته دلش دوست داره که با شما باشه و شما رو دوست داره. شماره 1 معروف به سیگنال های ضد و نقیض. به عنوان مثال، شما با یکی آشنا شدی، هنوز به مرحله دوستی نرسیدی. یه روز سرده، یه روز گرم، یه روز خوبه، یه روز بد. حالا نمیگم بد، یه روز مثلا کمتر توجه میکنی، یه روز میبینی که مدام داره بهت پیام میده، پیام هایتون عالی، مثلا دارین با هم کلی صحبت میکنید، روز بعد اصلا ازش خبری نیست. اگر همچین اتفاقی میفته، در بیشتر مواقع اون شخص از شما خوشش میاد، اما چون هنوز از احساسش مطمئن نیست، چون هنوز از احساس شما نسبت به خودش هم مطمئن نیست، خیلی حرفا رو نمیزنه و خیلی احساسات رو بروز نمیده و نمیگه که از شما خوشش میاد و شاید منتظر یه اشاره‌ای هم از سوی شما باشه که مطمئن بشه و اون قدم محکم و اولیه رو برداره. باز هم دارم میگم نیاید این نشونه رو ببرید زمانی به کار ببرید که بگید من شوهرم به من یه روز خوبه یه روز بده. من دارم در مورد زمانی صحبت میکنم که هنوز رابطه‌ای شکل نگرفته. شما هنوز تازه میخواید با اون شخص دوست بشید و نمیدونید که اون شخص شما رو هم میخواد یا نه و بعضی اوقات الکی میگه که من نمیخوام فعلا وارد رابطه بشم، که دلیل مهمش همینه که هنوز هم از حس خودش مطمئن نیست هم از حس شما. شماره 2 تک تک جزئیات مربوط به شما رو یادشون میمونه. به عنوان مثال یه چیزی الان براش تعریف کردی، یه چیزی که شاید از نظر خودت اونقدر مهم نبوده، ولی بعدن که داری باهاش صحبت میکنی، مثلا توی مکالمات یه جایی میبینیش و داری باهاش حرف میزنی، میبینی که اون خاطره رو، اون حرف شما رو جز به جز یادشه. در صورت این اتفاق فقط میفته که اون شخص از شما خوشش بیاد و وقتی ما ذات انسانی از فردی خوشش بیاد، انسان وقتی فردی رو دوست داشته باشه، انسان وقتی بخواد با فردی وارد رابطه بشه، خیلی به حرفایی که اون شخص میزنه توجه میکنه و به اینکه اون شخص چه کارهایی میکنه خیلی ریز میشه و دقت میکنه و وقتی فردی هم تک تک حرفای شما رو با جزئیات یادشه و یه سری حرفایی که به قول باز هم دارم میگم شما فکر میکردی اونقدر مهم نبوده ولی اون داره قشنگ تک تکش رو به شما میگه، این نشون میده که اون شخص از شما خوشش میاد و الکی میگه که نمیخواد با شما وارد رابطه بشه. شماره 3 مربوط میشه به پرسش هایی که اون شخص از شما داره که بیشترش هم خصوصیه. ببینید، ما وقتی فردی برامون مهم نباشه، وقتی فردی برامون اهمیت نداشته باشه، ازش هیچ گونه سوالی نمیپرسیم. اصلا چرا باید وقت خودمون رو هدر بدیم به اینکه از اون شخص سوال بپرسیم که حالا چیکار میکنی، چیکار نمیکنی؟ اما اگر فردی برامون مهم باشه، اگر فردی باشه که ازش خوشمون میاد، چیکار میکنیم؟ سوال ازش میپرسیم. آقا روزت چطور بود؟ حالت خوبه؟ نمیدونم اون کارت حل شد؟ این اتفاق برات اوکی شد؟ این سوال ها رو ما زمانی میپرسیم که شخصی برامون مهم باشه. توی خانواده هم دیده دیگه، مثلا خانواده چون اشخاص خانواده برای هم دیگه مهم هستن، کلی سوال در مورد هم میپرسن. روزت چطور بود؟ حالت خوبه؟ بهتر شدی؟ از اینجور سوالا. اما اگر فردی باشیم که برامون مهم نباشه، خب نمیپرسیم. برای چی؟ اصلا به چه درد ما میخوره که مثلا یکی خوب هست یکی بده؟ اما اگر فردی برامون مهم باشه، وقت میذاریم این سوالا رو میپرسیم که چرا میخوایم از حال و احوال اون شخص با خبر بشیم و اون حس اون شخص و اون حال و احوالش برامون مهمه. شماره 4 زبان بدن مثبتی که اون شخص نسبت به شما داره. به عنوان مثال میگم، شما تو جمع دوستاتون فردی هست که شما ازش خوشت میاد ولی اون شخص رو هنوز شک داری. اگر میبینی اون شخص توی جمع‌های دوستانه میاد نزدیکترین جا به شما رو انتخاب میکنه، موقعی که داره با شما صحبت میکنه، ارتباط چشمی طولانی داره، موقعی که داره با شما صحبت میکنه بیشترش لبخند میزنه، موقعی که داره میخواد بیاد پیش شما سعی میکنه به تیپش برسه، این نشون میده که اون شخص
دوست داره که با شما وارد رابطه بشه و از شما هم خوشش میاد. چرا؟ چون اگر همچین چیزی نباشه برای چی باید خیلی نکات رو رعایت کنه؟ برای چی باید بیاد همیشه نزدیکترین جا بشینه؟ برای چی باید این نکات رو رعایت کنه؟ دلیلش فقط اینه که اون هم اون حس رو نسبت به شما داره و بعضی اوقات واقعا این کارا رو ناخودآگاه انجام میده چون از شما خوشش میاد. یعنی حواسش نیست که داره یه سیگنال هایی میده، در صورتی که ته ذهنش واقعا همچین چیزی هست، اما از قصد این کارا نمیکنه چون واقعا از شما خوشش میاد. مثلا میاد نزدیکترین جا به شما میشینه، مثلا با شما ارتباط چشمی طولانی تری داره. پس به زبان بدنش خیلی دقت کنید. شماره 5 یه جورایی ربط به شماره قبلی و تماس فیزیکی. ببینید تماس فیزیکی منظورم یعنی چی؟ یعنی به عنوان مثال زمانی که ابتدا سلام میکنید باهاش دست میدید، دست رو یکم طولانی تر نگه میداره، سریع دست رو نمیکشه عقب. زمانی که مثلا حرف خنده‌داری میزنید دستش رو میذاره رو شونتون و یه چند ثانیه‌ای نوازش میکنه. زمانی که به عنوان مثال دارید وارد جایی میشید دستش رو میذاره پشت شما که شما اول وارد بشید. به عنوان مثال دارم میگم. همه این تماس‌های فیزیکی و این نوازش‌ها نشون میده که اون شخص از شما خوشش میاد و فقط بازم دارم میگم اینا برای زمانی هست که شما از اون شخص مطمئنی و هنوز باهاش وارد رابطه نشدی. نیایید هر کی که حالا تو خیابون دیدید این کارو کرد بهش اعتماد کنید. بحثم این نیست، بحثم اینه که شما اون شخص رو میشناسی، حالا یا توی جمع دوست، آشنا، فامیل، هر جا هست و این حرکات و این رفتارها رو داره. اون زمان میتونی مطمئن بشی که اون شخص از شما خوشش میاد. شماره 6 زمان هست. ببینید ما تا زمانی که فردی برام مهم نیست براش وقت نمیذاریم. وقتی فردی برام مهمه چیکار میکنیم؟ وقتی براش کنار میذاریم. مثلا میاد به شما میگه که بیا با هم امروز بریم بیرون، حوصله داری با هم بریم سینما، میخوای با هم بریم یه غذایی بخوریم، میخوای با هم بریم فلان کارو انجام بدیم، میخوای مثلا من بیام دنبالت پیشت. این حرفا نشون میده که اون شخص از شما خوشش میاد. اما چرا هنوز نگفته؟ چرا هنوز به رو خودش نیاورده؟ دلیل داره. دلیلش اینه که من اول فیلم هم گفتم هنوز شاید از احساسش مطمئن نیست، شاید هنوز اون آمادگی وارد رابطه شدن رو نداره، شاید یک رابطه تموم شده براش و دوست داره با شما وارد رابطه بشه ولی هنوز شک داره، واسه همین میخواد آروم آروم قدم برداره و به هر حال این اتفاقات تا 2-3 ماه میفته تا اینکه قشنگ شما مطمئن بشی و خودش بیاد اینو علنی به شما بگه که اون هم از شما خوشش میاد. پس فعلا این 6 تا گزینه رو گفتم، یه گزینه دیگه هم هست. ششمی میشه زمان. اگر زمانش رو برای شما صرف میکنه، زمانش رو در اختیار شما میذاره، این نشون میده که اون شخص از شما خوشش میاد. شماره 7 زمانی هست که شما رو به عنوان مثال دعوت میکنه پیش دوستا، فامیل، آشنا، هر جا، کاری نداره، اما میبینین که دوستای اون یه حد و مرزی در کنار شما دارن. هنوز شما دوتا با هم نیستید، هنوز وارد رابطه نیستین، اما دوستای اون متوجه میشن که انگار یه حد و مرزی دارن و یه جوری به شما نگاه میکنن که انگار ته ذهنشون فکر میکنن شما دوتا با همین. چرا این اتفاق میفته؟ قشنگ معلومه که اون شخص قبل اینکه شما رو ببره تو اون جمع پیش دوستاش، پیش اون کسایی که اونجا هستن گفته که آقا من از این شخص خوشم میاد، حالا یا میخوام باش وارد رابطه بشم یا هرچی، الان میارمش تو جمع خودمون. پس برای همین دیگه نمیخوام کسی مثلا حرکتی بزنه یا سمتش بره یا با زیاد باش حرف بزنه و دیگه اونجا همه میدونن که حالا اون مرد یا اون خانم از شما خوشش میاد. اگر جایی رفتین و این حس متوجه شده که آدمایی که اونجا هستن سعی میکنن یه حرمتی رو با شما نگه دارن، یه مرزی با شما داشته باشن وقتی که با اون آدم هستین، این نشون میده که اون آدم قبلا در مورد شما با اون افراد صحبت کرده. در آخرم میخواستم ازتون تشکر کنم بابت تماشای ویدیو و اینکه باز هم میگم کانال ما رو همین الان سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش رو بزنید. اگر شما هم نظری در مورد این ویدیو دارید، اگر باز هم شما چیزی دیدید که حالا کسی به شما گفته نمیخواد وارد رابطه بشه و این کارو کرده، برامون بنویسید و اینکه باز هم طبق معمول لایک و کامنت یادتون نره. مواظب خودتون باشین. دوستتون دارم. خدا نگهدار.